السلام علیکم، صبح بخیر دوستا. د پیشنا قسطه خو گفتم که ما د جوانی خو ډاکټر علي شریعتی دکتر علی شریعتی را بسیار زیاد مو د پاکستان فین شی شده بودم. د فارسی شاید طرفدار مگه یا گیرویده مگه خبر ندارم دیگه. امزی اردوی گوش مگه یا د غول امزی اردوی گول افز دیگه شاید باشه دیگه. زیاد شریعتی رو مطالعه کردم. یک انسانی کی پی ایچ ڈی منا اگر وہ صادق بشه، اگر وہ دروغ نہ گیا، اگر وہ از علم خو استفاده کنه، اگر او بفهمه که ما پی ایچ ڈی کردم، ما دکترا کردم، او بسیار کلو چیزا پیدا منا، بسیار کلو چیزا استای خاک استای گرد بور منا که د درد دیگاه بخرا. یک اصطلاح رو د کتابات کو استفاده کده شیرگیر. من بعض اوقات دوسری دفعه نوشته کدم شیرگیر. شریعتی مگه کی امروزم شمار گفتم مگه اگر دو نفر سرمایه شی برابر بشه و یک شی اردوش برابر شریک مشه ده سودم همین رقم گفت. اگر دو قوم هر چیز داشته باشه، فرهنگ، تهذیب، گذشته، تاریخ، و اردوشی برابر دوستی منه. اگر نداشت بس مجبوره کی یک شی برده باشه، یک شی آقا باشه، یک شی غلام باشه، یک شی نوکر باشه. تی تر کارا مشه دیگه باید کی آدم که دیگه اقوام برابر باشه تمام چیز خو. بس شریعتی مگفت یک آدمی کی پیسہ زیاد داره و یک آدمی کی هیچ پیسہ نداره، اگر روی بری مشه هم اما آدمی بے پیسہ تحت تاثیر قرار میگیره. همین رقم یک آدمی کی از فرهنگ خو از تاریخ خو خبر نداره، یا مثلا د منطقه چی درس نیا تدریس نیا، وقتی که او برو بر مشه، وقتی که او دیگار منگرنا مثلا درس خانده، تعلیم یافته یا کارایشی بسیار منظمه، کارارم خوبتر انجام میده، او هم تحت تاثیر موره. تحت تاثیر که رفت بس فرهنگ خود چی در نظر شی بسیار ضعیف معلوم مشه، هویت خود چی کوشش منا هویت خورا پوت کنه، کوشش منا امزو بودن خورا پوت کنه، امزو بودن خو خجالت نکشه، از لباس خو خجالت نکشه، از فرهنگ خو خجالت نکشه، از زبون خو خجالت نکشه. بعضی گفا بعضی قوما گفته که د ماضی د گذشته های دور پدر کلانه ازمو رو بسیار توهین کدن، بسیار کلو بد القاب اشته بلی ازمو. مگر جوانا قبول نه او کسا کی تاریخ رنه خانده. از گرگ کشمیر کس خبر نداره. گرگ کشمیر تر گرگ بود که د یک سماوات د یک مسافر خانه میامت خالی آزر مخورد دیگه کس غرض نداشت. او کماندوی انگلیس بود پست گرگا پوشیده میں نے اٹھل در میں وقت آزر بال قدمو پورت منٹی کده پورتاو مکت بس ملا فتوا میداد مگفت غزب خدا هم دیده گرگ کشمیر هم ده بلی شمو خالی آزر مخرده دیگه کس کار نداره شمو، چونکه قد بادشاہ بغاوت کدین، بادشاہ اولوالامر و قد اولوالامر کی بغاوت کدی، فرمان برداری بادشاہ را نہ کری، قد بادشاہ رای جنگ و ستیز زگیری که بس خدا انتر غضبا بلیشم نازل بنا. شریعتی امزو مگفت که سه چیز د دنیا را تباہ کده که یک جای مشیار سے زور، زر، تزویر. زور یعنی حکومت، زر یعنی آدمای پولدار و سرمایه دار که فقط سرمایه خو فکر نه، فقط ایر فکر نه که پیسه مچ طور زیاد شنه. و تزویر که مستا نقشی کسایی که خود خورا مذهبی مگه نقشی که نقش ملا. خوب او طرف نمورم مسئله شیرگیر را نقل منم.
شریعتی مکسائی کی از فرهنگ خو کمتر خبره مکسائی کی فرهنگ شی در نظر شی کمه بے سواده با سوادار مینگرنه یک جامعه با سواد مینگرنه اون واقع است پیش از واقع خود خو کم محسوس نه خودون چی در نظر خو کم معلوم مشه مگه چی رقم مشه نه بس مگه اینا کسته یا کرتا شیرگیر مشه مثلا مگه یک دنه روبا د جنگل انتر گشته رهی ہے سر خطا گرفته بوی که در رهی زمین ایسون مورا وسون مورا یک جای میر سے سر خوبال نکی بے بلغا شیر روی بریشی ہے ببر روی بریش ہم ده مگه او کسته رای خور گم منه رای فرار خور گم منه اونو مجھے مم نه بس شکار مشه بس شیر هرچی گفت اونمو ترمونه دیگه خب مثالا همیشه یک پهلو ده نظر نه مثلا مو یو کس رمگی اونو ماشاءالله شیره بس یو کس نگه که شیر ایوانه توی ایوان جوړ کده نه مو فقط هم پهلوی شجاعت و بهادری شیه نه این عالم اینی مسئله شیرگیر کسته شیرگیر اینوی رقمه که یگو کس فرهنگ شی از فرهنگ خو آگاهی نداشته بے سواد بوده از دیهات بال شده بے بلغه د شهر رفته او د پیش از او کسا که د کشور شی رفته د ملک شی رفته یا د عقل شی رفته پیش از اونایی بیچاره هم شیرگیر میشه پیش از اونا خود سبک فکر منه این بسیار کتا مسئله یک جامعه آیا این بسیار کتا مسئله خصوصا از ازرائه یعنی دیگرو ازرائه چه قصدش خندی نه ما قد شما نقل کردم که ما قد رحمت د فاتحه تاجیک رفته بودم اینا از ور چه قصدش خندی مکد اینا قال کتا شوروم داره اینا بلی موتر چه رقم میشه سیگریت چه رقم پوف نه یخی قدرش خندی مکد نه اینا لی اینمی قوما علمی چیزا را خودن شم فکر کن کار شم نه یا اینمی چیزا اینمی توهینا ازرائه بسیار کلو ترسو جوړ کړه امی چیزا در رگ رگ از مویا مو چرا از رشش نام داره چرا امیر اگلازا فکر کن خودان چنه د کوټا ما اندگا نام دارین د اندونیشیا رفتین دیگا نام دارین د استرالیا رفتین دیگا نام دارین هر کدام شم بسیار کم شم یک نام دارین اینالی اصل هدف از ما امروز امی بود که بعضی دوستان نوشته کدد که مورد سابقه اینا چی القاب یاد مکد موردش خندی مکد بعضی مردم دو کریمونه که تو چری ترمگی قوما توهین شدین ملیشم ظلم شده ایکو مادرایشم سودا شده پدرایشم سودا شده جوانایشم سودا شده دختروی جوانشم سودا شده آخر از بس که قدر بدین کس نمی خریده بوده د یک کولا گندم یک کولا می کولا که بل سرخ می نمیلی این میرم گفت پر کدام بار گندم بیدی مایت این دختر جوان یعنی نلغره این زوزاد را تاولت منم این می قسم سر از ما ظلم شده یالی هم د هر مکتب مو چار دفعه انتحار شده یالم د کانکور مو د 12 نمبر یه جای نمیرسی حاکم د 80 نمبر د یو جای مرسه نه یالم مو کسته مزه استعداد را توخیم مو قدردو دیستی منطق و باز مو مدالی برونز میگره یا مدالی نقره میگره طالبو نماینده شمایا جور تیار قبود و مسابقه او منی او غرق شده دیگه او بازار ټوپ کده اور بال کده موره بال کده از منی او بور نه جان شر نجات میدیا لیکن مسئله شیرگیر کستا ہے ڈاکٹر شریعتی استعمال کده دوسری دفعہ ما هم استعمال کدم گفتم میره کم وضاحت کنم که شیرگیر چی معنی داره وقتی که اگادم مینگر نه اگادم فرهنگ شی در نظر شما بسیار چون از خود خو فرهنگ خود خو خبر نداره از گذشته های خود خو خبر نداره از این خاطر د پیش دیگاه شیرگیر میشه و خصوصا او کسا که یک دفعه یا یک چندین سال تنخواه ایران را خورده خداوند زنا نجات بده د هر نام که تنخواه ایران را خورده خمو دوستا قدره حالی دست فیسبوک زیاد پٹکا بنا کتابا نوشته بنا گویش هزارگی بنا کی لهجه هزارگی بنا قوما
دوست آقدر گفتم یک بلوک خبر نداره که اینا در کجا تربیت شدن، فکر از اینا در کجا جور شده. من گفتم اینه سردار داود از افغانستان آمد پیش ذوالفقار علی بھٹو زاری کرد که برنامه آذرگیر از رادیو پاکستان بند کن. ما قد صفی بودم امروز فقط پیغام آمدک که غزل گل محمد را 3 روز سردار داود در پاکستان فقط هم غزل گل محمد را نیل. بھٹو کجا خبر ہے کہ غزل گل محمد چیزا؟ گل محمد جان کشته شده، قد خاک خون شسته شده. گل محمد جان شولو مورا را رایشته از کو مورا تمامی ملک افغانستان نیارزد گل محمد ما. سردار داود گفته اینمی غزل کی گفته تمام ملک افغانستان نیارزد گل محمد ما. گفته اینمی محافظی بیچار بده مایا مر خونجیگر نخواو مر موپرنا دمیر بانک د کابل هرکس کی ریڈیو آزادگی گوش مکد زنده من تندور پورته مکد. یہ آزادگی کے سر 51 سال مشا که مو در رادیو پاکستان آزادگی پروگرام داریم. نگاه قدر نمگم امروز فقط یعنی می قسم گم که شیرگیر را که شریعتی زیاد استفاده کدر شیرگیر چیزا یک آدمی که کم پوله ده پیشی کلو پیسا پیش یک بای پیش یک پیسه دار پیش یک پیسه تو یعنی پسوندی تورم دیگه کس نداره جرکت تو دولت تو عقل تو غیرت تو همت تو خانه تو فهمیدی؟ یم دا یگو زبون دیگه نیا دیگه شریعتی مگفتب که یک آدم که کلو پیسه داره یک آدمی که کم پیسه داره یا ایز نداره ده پیش از او شیرگیر میشه تحت تاثیر زموره و یک کسی که از فرهنگ و آگاهی نداره یا در نظر شما که ما فرهنگ ندارم وضو هم پیش از او کس کی فرهنگ شی زیاده پهلوهای زیاد شرمنده او ده اونجا شیرگیر میشه. امیدوارم که مو ده پیش هیچ کس شیرگیر نشنی، نه از نگاه فرهنگ، نه از نگاه زیبو، نه از نگاه همت، نه از نگاه سیاست. سلامت باشین، تشکر، بیخی شما جور باشین.